خودش برای ملت کیس خودش رو مطرح کرد. تحلیلگران، خود منم دیشب یه لایو گذاشتم و اونجا گفتم که آقای ترامپ به نظر من مطرح کرد به مردم آمریکا که مشکل چیه. چاک شومر رهبر دموکرات ها قبل از اینکه آقای ترامپ بیاد و این گزارش رو بخواد به ملت ارائه بده اومد جلوی خبرنگارا و بعد از جلسه‌ای که با رئیس CIA و وزیر خارجه داشتن، یک گروهی به اسم گنگ آف 8 نفر از اعضای ارشد کنگره آمریکا که این 8 نفر پستای کلیدی دارن در کنگره با رئیس CIA و وزیر خارجه دیدار داشتند و ناگهان بعد از این جلسه آقای چاک شومر اومد و به خبرنگاران گفت که این مسئله جدیه و رئیس جمهوری آمریکا باید کیس خودش رو با مردم آمریکا مطرح بکنه. حالا آقای شومر میتونست بگه کیسش رو بیاد با کنگره مطرح کنه ولی این کارو نکرد. در واقع هموار کرد داستان رو برای آقای ترامپ که بخواد بیاد در این سخنرانی و کیسش رو مطرح کنه که آقای ترامپ هم این کار رو انجام داد. به نظر من واقعا بیشتر از این 4 موردی هم که آقای ترامپ گفته بود نبود. 4 تا موردی که هسته‌ای، موشکی، نیابتی ها و رفتارشون با مردم و الان هم توی این داستان به نظر میاد آقای ترامپ دست بالا رو داره. به اندازه کافی تونسته بیلداپ میلیتریشو انجام بده، به اندازه کافی تونسته تجهیزات نظامی تو منطقه وارد بکنه و دستش پر هست. راجبش صحبت میکنیم، راجب اخبارش هم حرف میزنیم. بریم سراغ اخبار. هیستوری ما اینجا آب کرده بودم که ناگهان پرید. خب بریم فاکس. جنگ 12 روزه به کجا کشونده ایران رو، راجع به اینکه چه تجهیزاتی آمریکا آورده در منطقه با سناتور جونی ارنز صحبت کردن. میگن در صحبت هایی که ترامپ کرده و مسئولان در واقع آقای ترامپ استیو ویتکاف مشاورش انجام داده، میگن 1 هفته مونده که جمهوری اسلامی بتونه به اندازه کافی ماده اتمی پلوتونیوم غنی شده درست بکنه، اورانیوم غنی شده درست بکنه، برای که بخواد بمب هسته‌ای درست کنه و این باعث میشه که خیلی مدت زمان و اون پنجره‌ای که برای میبینید خبر مال 26 دقیقه پیش است و داره آپدیت میشه. تصاویر ماهواره‌ای رو نشون داده BBC و اینجا در این خبر میگه the image is also show a significant quantity of what appears to be equipment unloaded from 2 newly arrived C-17 Globemaster transport aircraft. ماسترها، این هواپیماهای C-17 این هواپیماهایی هستن که آمریکایی ها، این عکسایی که میبینید اینجا مال پایگاه اردن 18 فوریه 20 فوریه 21 فوریه. اینجا C-17 ها رو میبینید که هواپیماهایی که آمریکا باهاشون میتونه هم سیستم های دفاع ضد موشکی و پدافندی حمله بکنه، هم میتونه سیستم های پدافند موشکی رو آمریکایی‌ها بذارن توی این هواپیما و ببرن روی هوا و از اونجا موشک‌های ایران رو بزنن. F-35 های آمریکایی رو میبینید 1 2 3 4 5 6 4 تا 24 تا من فقط اینجا دارم میبینم در یه تیکه. در 21 فوریه که وجود نداشته 24 تا F-35 جدید وارد شده در طول یک روز و این داستان مال 4 روز پیش است. عکسایی که الان
عملیات هایی که داره اوکراین انجام میده علیه روسیه، ولی یه تیکه هم داشت راجع به دانشجویان در ایران اینهاش. در مورد دانشجویان و تصاویری که BBC میگه مطمئن شده ازش که دقیقا از کدوم شهر هاست، از کدوم دانشگاه هاست و در چه زمانی انجام شده، این که مطمئن بشن که تصاویر بروز هست. در انسیتا شاندیز در مشهد تظاهرات بوده، تکنولوژی در مشهد همینطور که درگیر شدن با بسیج و حداقل میگه 13 تا دونه دانشگاه در ایران، BBC میگه 13 تا دانشگاه در ایران فعلا تظاهرات توش هست، تظاهرات ضد حکومتی توش وجود داره. خبر دیگه که اینجا میخواستم بهتون نشون بدم در مورد وارد شدن 150 تا هواپیمای جدید، لزوما نه همش جنگنده ولی 150 هواپیمای جدید آمریکایی است به منطقه تا 17 فوریه که 4 روز پیش باشه 150 تا هواپیمای جدید فقط در طول 2 روز وارد شده بوده. و قبلا هم نشریات یونانی هم میگن که گزارش داده بودند که USS جرالد فورد رسیده است به یونان. اینجا میگوید که در این خبر میگوید که روز 27 فوریه انتظار دارن که جرالد فورد برسه به اسرائیل، یعنی 2 روز دیگر قرار است که جرالد فورد برسد به اسرائیل و به نظر میاد که هنوز 2 روز دیگر دقیقا میشه 24 ساعت بعد از اینکه مذاکرات جمهوری اسلامی و آمریکایی ها دور سومش در ژنو به پایان میرسه. 24 ساعت بعدش اونجا خواهد بود جرالد فورد و خیلی این داستان به نظر میاد تنظیم شده باشه با دیسیپلین. قشنگ آمریکایی ها برنامه ریزی کردند عین شطرنج، بعد از هر حرکتی حرکت بعدی چی باشه. قراره 5 شنبه مذاکرات باشه 26م، پس 27م باید جرالد فورد برسه به اسرائیل که خیال هم راحت بشه در این زمینه. و خواستم بهتون نشون بدم گزارشی است که فاکس نیوز داره. این هم یک مقاله است که نظر هست، البته مقاله نیست، یک نظر هست از یک ارتشی سابق در آمریکا که میگه قبل از اینکه آمریکا بخواد حمله کنه باید مطمئن بشه که تأسیسات جمهوری اسلامی کاملا نابود خواهد شد. به اندازه کافی مدرک دارند آمریکایی ها، میدونن دقیقاً کجاست این اورانیوم غنی شده و به همونجا حمله بکنند که کار این برنامه رو دیگه کامل تموم بکنند. این هم یه بخشایی از مطبوعاتی بود که در طول 20-24 ساعت گذشته اینجا من دیدم و راجبش صحبت کردیم. یک سری خود یوتیوب به نظر میاد مشکل تکنیکی داره، اینجا هم داره به من نشون میده یه سری مشکلات تکنیکی هنوز داره. خود یوتیوب ریسیورش میگه که خیلی ضعیف است. برجت من حالا این لایو رو ادامه میدم، امیدوارم بعداً کسایی که نمیتونن الان خوب ببینن، اگر نتشون ضعیفه یا مشکلی داره، بعداً بتونن رکورد شدهش رو ببینن. به حضور شما عرض شود که برگردیم به ویدیوها. یوتیوب هم برگشت. الان باید صداتون خوب شده باشه. باور کنید که این داستان تقصیر من نیست. اینجا هم خود یوتیوب داره به من نشون میده که خیلی بالا پایین میشه ریتش. شانس ماست امروز، حالا اتفاقاتی که داره میفته. به هر جهت خوشحالم که صدا برگشت. برسیم به ویدیوها، راجع به ویدیوها صحبت کنیم. در طول 24 ساعت گذشته ویدیوهایی که من دیدم میخواستم
به اشتراک بگذارم باهاتون. یکی ناو هواپیمابر جرالد فورده که وارد منطقه شده و نزدیک یونان بوده. من دیدم یه تظاهراتی هم دور و برش بود، نمیدونم آیا ایرانی‌هایی بودن که رفته بودن اونجا دور و برش نزدیکش تظاهرات کرده بودن در یونان به نشانه حمایت. به نظر میاد که اینجوری بود. ایرانیایی که توی یونان بودن، مقیم یونان بودن، رفته بودن برای اینکه بخوان حمایت کنن. ویدیویی که منتشر میکنم افسر سابق ارتش، سپاسگزارم از دوست عزیزی که میگن باید صدا رو چجوری ستاپ کرد. افسر ارتش سابق ارتش آمریکا، افسر نیروی هواییش این ویدیو رو ساخته در مورد هواپیماهایی که آمریکایی‌ها دارند و به حضور شما عرض شود که اینکه چه هواپیماهای جدیدی آوردن، چه سناریوهایی وجود داره برای که آمریکایی‌ها بخوان حمله کنن به ایران. به بخشایش گوش میکنیم، راجبش حرف میزنم. It's very simple. You can't have peace in the Middle East if they have a nuclear weapon. Translation? Iran either agrees to U.S. terms or the military strikes. آقای ترامپ این ویدیویی که ازشون گذاشت مال 15 روز پیش بود. اون تصویری که از آقای ترامپ دیدید که میگفت اجازه نخواهد داد به جمهوری اسلامی که به سلاح هسته‌ای دست پیدا کنه و ترجمهش میشه که یا گوش میکنید به حرف ما یا حمله میکنیم بهتون. This isn't the first time Trump has ordered action against Iran. Last June, during a 12-day conflict between Iran and صحبت جنگ 12 روزه رو میکنه. Operation Midnight Hammer. 7 B-2 Spirit stealth bombers escorted by F-35s and F-22s struck 3 Iranian nuclear facilities. Fordow, Natanz, Esfahan. Bunker-busting bombs weighing 30,000 pounds each penetrated deep underground. خب اینا داستانه که میدونیم، داستان جنگ 12 روزه و حملات بی تو ها و اینکه چه اتفاقی افتاد. دارم این ویدیو رو تیکش رو بهتون نشون میدم چون بعدش مهمه. از اینجا بیلد اپ میکنه میره مرحله بعدش. Qatari air defenses intercepted most of them. No American casualties. اونم حملات ایرانی هست به پایگاه های آمریکا. The nuclear program didn't. Satellite imagery from late January 2026 shows Iran has been rebuilding. خب این تصاویر ماهواره‌ایه که دیدیم تو این برنامه من نشون دادم که جمهوری اسلامی سقف کاذب زده روی یک سری از این سایت‌های هسته‌ای. معلوم نیست زیر داره چه کار میکنه. آقای ترامپ میگه در حال بازسازی برنامه‌شونن. بعضیا میگن دارن رفتن اونجا ببینن اصلا چقدرش باقی مونده یا ارزش اینو داره که بخواد انجام بدن یا نه. این یک خلبان سابق ارتش آمریکاست که راجع به نوع تجهیزات نظامی آمریکا و هواپیمایی که در منطقه داره و اینکه دفعه قبل که اینقدر هواپیما در منطقه داشته صحبت میکنه و میگه هر دفعه آمریکا با این تجهیزات اومده. F-22 های رپتر آورده، F-16 های فالکون آورده، F-35 های لایتنینگ 2 آورده. فقط به یک معنی بوده، همیشه وقتی این هواپیما رو وارد منطقه کرده آمریکا همیشه وارد جنگ شده. F-35 Lightning IIs, 5th generation stealth fighters with advanced sensor and radar evading capabilities. In Operation Midnight Hammer, F-35 suppressed Iranian air defenses, clearing the path for B-2 bombers. خب F-35 دیگه راجبش مفصل من صحبت کردم در این برنامه. دیگه دوستان به اندازه کافی میشناسن. لایتنینگ 2 هواپیمایی است که آمریکایی‌ها استفاده میکنن برای اینکه از رادارهای جمهوری اسلامی دور بمونن. رادارهای روسی و چینی که جمهوری اسلامی دارن، از این رادارها بتونن در امان بمونن، به عمق خاک ایران نفوذ بکنن، بتونن رادارها رو از کار بندازن. موشک‌های هوا به زمین دارن و میتونن راه رو باز کنن برای B-2 های آمریکایی. They'll do the same job again if ordered. F-15E Strike Eagles. Twin engine, 2-seat bombers capable of carrying over 23,000 pounds of ordnance. F-15 رو راجبش صحبت کردیم. 22,000 pounds تقریبا میشه 10 تن بمب میتونن حمل کنن. 10 تن خیلیه. 10 تن بمب میتونن هر کدومشون حمل بکنن. قابلیت اینو دارن که موشک‌ها و بمب‌های سنگرشکن با خودشون حمل بکنن و
تعداد بسیار زیادیشون رو نیروی دریایی آمریکا داره. Precision guided munitions, bunker busters, long range missiles. These aircraft can hit targets deep inside Iran and fight their way back out. F-15 Fighting Falcons, multi-role fighters that provide close air support, strike capability, and defensive coverage. و الان من دارم هی میشنوم غیر از این که الان اینجا دارین در این ویدیو میبینید راجع به جنگنده هایی که قابلیت اینو دارن که پوشش هوایی بدن به یه سری از این بمب افکنات. تعدادشون خیلی داره زیاد میشه تو منطقه، مخصوصا فالکون 16. آمریکایی ها کلی F-16 فالکون آوردن توی منطقه. F-16 فالکون اصلا قابلیت حمل بمب نداره، بیشتر برای جنگ‌های هوایی به کار میره. قابلیت حمل موشک هوا به زمین داره کلی. و اگه فالکون F-16 این هم آوردند دور و بر ایران، به خصوص در اسرائیل، در اردن تعداد زیادی از اینها رو آوردن، دلیلش اینه که میان تا نزدیک مرز ایران موشک شلیک میکنن و یکی یکی پدافند هوایی جمهوری اسلامی رو هدف قرار میدن و خودشون از تیررسشون دور میمونن. هواپیماهای سوخت رسان کلی آوردن. اون گلوب مستر هایی که همین چند دقیقه پیش بهتون نشون دادم، هواپیماهای گلوب مستری که بسیار عظیمن این هواپیماها، حتی میشه سیستم های دفاع ضد موشکی رو روشون سوار کرد، بردشون رو هوا و قابلیت جابجایی سیستم های ثات، سیستم های پیتریوت رو دارن. پرن الان تو منطقه. یعنی در طول این چند هفته آمریکایی‌ها وقت داشتن کلی از این سیستم هاشون رو جابجا کردن، در حالی که در حداقل در اروپا به شدت آمریکایی‌ها هنوز درگیرن. خود اوکراینی‌ها هر روز دارن اونجا بمباران و موشکباران میشن توسط روسا. آمریکایی‌ها ندادن اون سیستما رو به اوکراینی‌ها، برداشتن آوردن خیلی هاشون رو تو منطقه. C-135 and KC-46 aerial refueling tankers. این تانکرها خیلی مهمه. None of these aircraft could reach Iran and return safely. Flight tracking data shows the tankers have been crossing the Atlantic in waves, refueling the fighters, extending their range, keeping them airborne. خیلی از این هواپیماهایی که الان پرواز کردن اومدن دور و بر ایران از آمریکا پرواز کردن. خیلی ها از آمریکا پرواز کردن و این تانکرهایی که دیدید، هواپیماهای تانکر، یک ضرب داشتن بهشون سوخت رسانی میکردن. توی مپ های راداری هم که ما دیدیم نشون میده خطوط پروازیشون رو که روی اقیانوس آرام پشت سر هم عقب جلو میرفتن برای اینکه بتونن به خیلی از این جنگنده ها سرویس بدن که بتونن از اقیانوس رد شن، بیان بریتانیا، بریتانیا بیان اروپا، از اروپا بیان سمت خاورمیانه. Iran, close enough to reach targets, far enough to be safe from retaliation. But there's a problem. Diego Garcia is British territory. The UK leases. این داستان دیگو گارسیا رو ما دیروز هم بهش اشاره کردیم، اینکه یک جزیره است که الان خودش داره میشه خودمختار، جزء یک کشوری به اسم جزایر چاوس میشه، ولی تحت کنترل حاکمیت بریتانیا است و بریتانیا هنوز اجازه نداده به آمریکایی‌ها که از دیگو گارسیا استفاده کنن. ایشون هم داره بهش اشاره میکنه. Based in the United States under a defense agreement. But that agreement requires British approval for offensive military operations. طبق قراردادی که دارند آمریکایی‌ها اونجا پایگاه دارن، پایگاهشون هم میتونن استفاده کنن و اگه بخوان هر گونه عملیات نظامی علیه کشور دیگه ای انجام بدن باید قبلش از دولت بریتانیا مجوز بگیرن برای استفاده از دیگو گارسیا. Starmer just said no. و کیر استارمر هم گفته نه. Starmer informed Trump that the U.S. cannot use Diego Garcia or RAF Fairford in the UK for strikes in Iran. His reasoning? It would violate international law. و نخست وزیر بریتانیا میگه به آقای ترامپ گفته که اجازه نمیده به امریکایی ها که از دیگو گارسیا استفاده کنن یا یکی دیگه از پایگاه های آمریکایی ها در بریتانیا. دلیلش هم اینه که قوانین بین المللی رو نقض میکنه، ولی دلیل اصلیش اینه که انگلیس اگه نگیم ترسیده، کاملا ناآماده است الان برای مقابله با جمهوری اسلامی، کامل ناآماده است. لندن الان ناامن‌تر از خیلی دیگه از شهرهایی که دور و بر ایران هستند.
از لحاظ اینکه جمهوری اسلامی توش نفوذ داشته باشه. لندن تقریبا نفوذش، نمیخوام واقعا اغراق بکنم، ولی شاید هیچ جای دیگه اروپا جمهوری اسلامی به اندازه لندن نفوذ نداره. نه تنها جمهوری اسلامی بلکه بسیاری دیگه از گروه‌های تروریستی، گروه‌هایی که اسلامگرهای افراطی، اصلا قیافه این شهر کاملا عوض شده. یک مخلوطی شده از بمبئی، کراچی، کابل، موگادیشو، مثلا چندین و چند جای واقعا پر از کشورهای تروریستی، همشون ریختن در لندن و الان انگلیس‌ها آسیب پذیرن به شدت. هر جنگی صورت بگیره و اگر انگلیس‌ها واردش بشن و سعی کنن به آمریکا کمک کنن به صورت واضح، جمهوری اسلامی میتونه اونجا شروع کنه عملیات تروریستی انجام بده و حالا تا پلیس لندن بخواد بجنبه و از جاش تکون بخوره و بخوان بوروکراسی رو انجام بدن و اینا، نصف لندن رو گرفته یهو جمهوری اسلامی. بنابراین اون چیزی که واقعا ما از امپراتوری بریتانیا، یعنی اسمش واقعا باقی مونده، خیلی جای تأسف داره برای یک کشوری که با این همه سابقه است، سابقه و در علم مخصوصا. با اینکه میدونم ایرانیا دل خوشی از بریتانیا ندارن، ولی خود مردم بریتانیا به دنیا خیلی خدمت کردن از لحاظ علم حداقل و از لحاظ دیپلماسی و فرهنگشون و اومدن فرهنگ ووک، فرهنگ لیبرالیسم. اینم لیبرالیسم نیست، ضد لیبرالیسم واقعا، ای لیبرالیسم باید اسمشو گذاشت به یک کشوری به اسم بریتانیا، به اسم مولتی کالچرالیسم، چند صدایی. در کشور رو وا کردن، همه رو راه دادن، چینی و روسی و جمهوری اسلامی و تروریست و وهابی و سلفی و اصلا قابل شناسایی نیست. یعنی عکس الان لندن رو بذارید و 20 سال پیش مقایسه کنید، واقعا اگر اعراب حمله کرده بودن قیافش انقدر تغییر نمی‌کرد. غیر قابل باوره برای منی که بارها میرفتم و این کشور من دوست دارم هنوز و امیدوارم برگردن با این نخست وزیرشون و اینقدر بی ارزند حزب، هر دو حزب، هم محافظه کاران، هم توری، هم لیبر، هر دوتاشون، هم کانسرواتیوا، هم لیبرال ها، واقعا بی ارزن و به یه جایی رسیده که الان اعتماد مردم انگلیس هم بهشون صفره، در حالی که مسلمون ها حدوداً تا اونجا که من شنیدم 13% جمعیت بریتانیا رو دارن که خیلیه. 13% هم الان نزدیک 40% شهرداری های بریتانیا دست مسلمون هست. چرا؟ به خاطر که اونا با هم متحدن، میرن تو مسجد، همه میگن به این رأی میدیم. این داستان ما قبلا تو جمهوری اسلامی دیدیم، یعنی این استفاده از اسلام سیاسی. خیلی ها میگن اوه این به خاطری که فقط با ترامپ بده. نه، بی ارزن نمیتونن کشورشون رو جمع کنن، کشورشون رو از دست دادن، واقعا کشورشون رو از دست دادن، اصلا یک جایی دیگه شده. بریتانیا نیست، همون انگلستانه دیگه، واقعا مثلا این استانایی دیگه، مثل پاکستان، افغانستان، ازبکستان، تاجیکستان، انگلستان، اونم اونجوری شده دیگه واقعا مدلشون. و این داستان دیگو گارسیا هم برمیگرده به همین. دوستان میگن انگلیس در آینده ایران جایی نداره، انگلیس در آینده انگلیس هم جایی نداره. الان واقعا وضعشون افتضاحه. خیلی از دوستان این بیان به من میگن مثلا فرصت تحصیل وجود داره واسه شون، میگم نرید، واقعا نرید بریتانیا، بسیار گرون. الان دیگه دانشگاهاش دیگه در وا کردن، دیگه هر کسی رو راه میدن دیگه، هر کسی، به خاطر که احتیاج به پول دارن. و اگه شانس اینو دارید که مثلا یک جای دیگه درس بخونید، در دانشگاه انگلیسی زبان برید اونجا. الان دانشگاه‌های هند واقعا اعتبارش بیشتره تا دانشگاه‌های انگلستان. میگم انگلیس در آینده خود انگلیس هم الان جایی نداره، چه برسه به آینده ایران. ولی برگردیم به ویدیومون. Trump didn't take it well. He immediately withdrew U.S. support for the UK's plan to transfer sovereignty of the Chagos Islands, which includes Diego Garcia, to Mauritius. On February 19th, Trump posted on Truth Social,
Do not give away Diego Garcia. آقای ترامپ الان درگیر یه دعوای سیاسی با کیر استارمر نخست وزیر بریتانیا است در مورد همین دیگو گارسیا. میخوان بدنش به جزیره رو به موریشس، جزایر موریس بهش میگن در ایران، که فکر میکنم یه مدت رضا شاه کبیر هم اونجا تبعید بود. و این مجمع الجزایر چاگوس میشه همونجوری که گفتم اسمش. و آقای ترامپ تهدید کرده بریتانیا رو که این کار رو انجام نده. He accused Starmer of making a big mistake and warned that the base would be needed for any future operation to counter Iran. The dispute puts the UK in an awkward position. London is trying to balance its alliance with the United States against its commitment to international law. خب برمیگرده در نهایت بریتانیا انقدر فشار داره آقای ترامپ، همین داستان تعرفه هایی که گذاشته روی همه این کشورها. درسته که الان دیوان عالی آمریکا محدود کرده یه سری از این تعرفه ها رو، ولی به خاطر اینکه آقای ترامپ گزینه های زیادی داره برای اینکه تعرفه اعمال بکنه، یکی از این گزینه ها رو فعلا ورداشته. آقای ترامپ هر رو نمیره که الان دلش بخواد 100% تعرفه بذاره رو بریتانیا میذاره. حالا تا بیان جلوشو بگیرن 6 ماه گذشته و به نظر من آخرش هم بریتانیا مجبوره به خودش بیاد. دلیل اینکه دولت بریتانیا، به نظر من جدی میگم، دلیل اینکه دولت بریتانیا حاضر نشده که دیگو گارسیا رو بده این که از دردسرای تروریستی در داخل بریتانیا میترسند، از نفوذ جمهوری اسلامی در داخل انگلیس میترسند و تنبلن و ناتوان از انجام بوروکراسی‌های ساده. برای یه بوروکراسی ساده انقدر شما احتیاج داری هی از این اتاق به اون اتاق بکنی. تو انگلیس مثل آمریکا نیست که شما در نهایت حالا میری یه کاری یه مدیر داره انجام میدی میری پی کارش، حالا همون یه مدیر هم 2 هفته طول میکشه تا شما بخوای به یه جایی برسی. انگلیس اینجوری نیست. شما بعضی وقتا میری توی سیستم ارگانیزیشنی باید بری چند تا امضا جمع کنی، بدتر از ایران. ولی به نظر من در نهایت موقعی که جنگ شروع بشه مجبوره که انگلیس دیگو گارسیا رو باز کنه، یعنی آمریکا بهش فشار میاره که باز کنه. Rebuilt and reinforced. At Fordow, one of the nuclear sites hit during داره به Operation سایت های Midnight Hammer, هسته ایران Reliance جا Area اشاره میکنه. Chemical دیگه اینا رو Systems. میدونید، خیلی راجع به این دیگه اشاره نمیکنم. این ویدیوهایی که گذاشت و گذاشتن این داستان روی زمان دقیقاً بهتون نشون داد که الان وضعیت نظامی آمریکا چجوریه در منطقه. یه چیزی که اینجا راجبش ژنرال پتریوس که فرمانده سابق ارتش آمریکا بود در افغانستان و عراق، ویدیویی داره با فورین پالیسی، نشریه فورین پالیسی نشریه تخصصی است که شما اگه بخواید خیلی مقالاتش هم بخونید باید سابسکریپشن بدید، سابسکریپشناش هم گرونه. یکی از سابسکریپشناش من دارم. این یه ویدیوییه که چند ساعت پیش راجع به چالش هایی که آمریکا داره در مورد حمله به ایران و اینکه چه اتفاقاتی خواهد افتاد، ژنرال پتریوس صحبت کرده. یه بخشایشو میذارم واسهتون ببینید. ژنرال پتریوس یه کتابی هم داره به اسم کانفلیکت که من بارها خوندم، که اون کانفلیکت تاریخ جنگ پس از جنگ جهانی دوم در دنیاست. مفصل پرداخته به جنگ ایران و عراق، مفصل پرداخته به اینکه جمهوری اسلامی چگونه از کودکان استفاده می‌کرده، چگونه از سلاح‌های شیمیایی هر دو طرف استفاده می‌کردن. بعدم خب خودش جنگ عراق و افغانستان رو می‌دونیم که رهبری کرده. بنابراین کسی که در این زمینه اطلاعاتش واقعا درجه یک است. پرسش گزارشگر فورین پالیسی اینه که الان میگن که آمریکایی ها در طول این مدت با چالش موشک‌های ضد موشک‌های دفاع ضد موشکی مواجه بودن. هم در اوکراین خیلی استفاده شده در طول این چند مدت، کلی مجبور شدن جلوی روسا وایسن، و هم در جنگ 12 روزه خیلی از این موشک‌ها رو شلیک کردن. راجع به این چالش میپرسه از ژنرال. If a disagreement is playing out in public. Well,
tells us that somebody is leaking very, very sensitive conversations. And that's interesting because so far in this administration, it's been pretty disciplined about this. I don't remember any other leaks before the other operations that were carried out. جنرال اشاره میکنه که این جزو اولین لیک ها یا درز اطلاعاتی است که صورت گرفته در طول چند وقت اخیر در مورد اینکه آمریکایی ها چه سلاحایی دارن و این خودش میگه این داستان جالبه. But it might also Especially in be the that- second term. There were leaks in the Yes. first term, but not so in the second. That's right. 2.0 has been very, very tight-lipped. What it really tells us is that the chairman of the Joint Chiefs is doing what he gets paid to do, which is not to recommend to ایشون میگه که رئیس ستاد مشترک آمریکا کارشو داره انجام میده. کار رئیس ستاد مشترکی نیست که به رئیس جمهوری بگه حمله کن یا حمله نکن. کار رئیس ستاد مشترک اینه که گزینه‌های مختلف رو جلوی میز رئیس جمهوری بذاره برای اینکه اگه میخواد حمله بکنه بدونه چه گزینه‌هایی داره. do an operation or not do an operation. It is to provide options for achieving the various objectives that the president has laid out and identifying the risks associated with each of those options. And in this case, I think what he's really singling out perhaps most of all is that there's an uncertainty about something called the missile math. And that داستانم مسئله دوباره ایشون اشاره میکنن این که این موشک‌های جمهوری اسلامی تعدادش چقدره و تا چه حد کاربرد دارن این موشک‌ها. is how many missiles and launchers do the Iranians have left? Of course, where are they? Because we're going to have to go after them. کجا قایمشون کردن، کجاها گذاشتن و مخصوصا لانچراشون کجاست. این لانچرهای این موشک‌ها کجاست؟ چون اگه قرار باشه که این موشک‌ها رو همینجوری توی زیر زمین نگه دارن که نمیتونن شلیکشون کنن. باید بذارن روی لانچر پرتابش کنن. We do a large strike. And how many interceptors do we have left? Noting that we have used a lot of interceptors. We've given a number to Ukraine, which is getting bombarded every night by missiles and drones from Russia. We used اشاره میکنن به همون چیزایی که من گفتم در مورد اینکه اوکراینیا کلی استفاده کردن. joined on the final day. Reportedly, one terminal high-altitude air defense battery, which was positioned in Israel, operated by American soldiers, the THAAD battery, shot $1.2 billion worth of interceptors. در طول جنگ 12 روزه میگن فقط یک سامانه پدافندی ثاد مال آمریکایی ها که توی اسرائیل بود و توسط آمریکایی ها هدایت میشد نزدیک به 1.2 میلیارد دلار موشک ضد موشک فقط شلیک کرده برای اینکه سد کنه موشک های جمهوری اسلامی رو هدف قرار بده. Again, the Iranians were just hammering Israel with those. So there's a concern about that. There's a concern that one could get through. If about 5% of the missiles did get through that were aimed at Israel, 5% موشک های جمهوری اسلامی تونست رد بشه از پدافند موشکی آمریکایی ها و اسرائیلی ها. 5%. there were no catastrophic results from any of those. Although certainly some major buildings in Tel Aviv were hit pretty hard and there was structural damage to those around them. I was just there a few weeks ago and saw some of this. And I think there's a concern that one could get through, hit one of our bases, hit a و میگه همون 5% هم که خورد به اسرائیل در تل آویو، ایشون میگه چند هفته پیش اونجا بودم، خسارات قابل توجهی به وجود آورد و نگرانی وجود داره که ممکنه از این موشک ها استفاده شه و یکی از این موشک ها رد بشه از سیستم پدافندی آمریکا. barracks or hit some location where the soldiers aren't fully protected for some reason or other. There's a concern that proxies in the region, Hezbollah, و بنابراین مهمه که سربازان آمریکایی در واقع توی پناهگاه باشن، به خاطر که اگه بیرون باشن امکان داره که کشته بشن. might do something in Lebanon. Of course, keep in mind that we did a withdrawal yesterday of non-essential personnel from our embassy in Beirut. I suspect we may do the same in Baghdad, maybe Bahrain, some other locations. این که الان داره ژنرال میگه در مورد تخلیه نیروهای غیر ضروری سفارتخانه های آمریکا در منطقه است که هی داره اتفاق میفته. در لبنان اتفاق افتاده بوده، در اردن هم همینطور، در بحرین هم داره اتفاق میفته و کشورهای دیگه هم دارن به کشورهای غربی دیگه هم دارن به شهروندانشون میگن از منطقه خارج شن. Targets, the Iraqi Shia militia supported by Iran have said they will take action against Americans, possibly against Israel as well. So there's a number of unknowns here. And to be candid, we've been
really both exceedingly good in our military operations and to some degree fortunate as well, lucky, if you will. ایشون میگن ما در عملیات‌های نظامیمون علیه ایران فوق‌العاده خوب بودیم، ماهرانه عمل کردیم، ولی تا حدودی شانس هم آوردیم. In what we've done, the Maduro operation, I think, was much dicier than people realize because we had no one killed. There's a sense that this was a walkover. Look, the lead pilot in the lead aircraft with special operators in the back, one of these special ops Chinooks, the large ones, got hit 3 times in the leg as he was landing the aircraft. این داستانی است که در مورد عملیات علیه مادورو هم خیلی هایی بهش اشاره میکنن که خب آمریکایی‌ها هیچ کشته‌ای ندادن و خیلی عالی بوده، ولی اون هلیکوپتری که هلیکوپتر اول بود، لید ایرکرافت بود، دیشب هم آقای ترامپ تو گزارش سالیانه آورد ازش تقدیر کرد و بهش مدال دادن. هم خلبانش هم کمک خلبانش از همون ابتدای حمله به ونزوئلا برای دستگیری مادورو گلوله خوردن 3-4 تا و ادامه دادن، با اینکه خون می اومده به شدت ازشون ادامه دادن آمریکایی ها و بعدم وقتی برگشتن نشوندن همه رو، هر دوتاشون قش کرده بودن که بهشون مدال دادن و این حالا خودش شانسه، میتونستن هر دوتاشون مرده باشن و این عملیات الان 2 تا دونه در واقع برای دستگیری مادورو 2 نفر رو از دست داده باشن آمریکایی‌ها که فشار سیاسی رو میتونه زیاد بکنه علیه دولت ترامپ. Aircraft got hit as well. Miraculously, he stuck the landing. Operators unloaded, and he was able to take off and recover the aircraft. But that could have been disastrous. Remember what happened when a Chinook full of special operators was shot down in Afghanistan in late 2011. Just catastrophic. We've not had. و میگه خیلی راحت حالا میتونستیم مثلا یه خورده اتفاق بدتری افتاده باشه، همون هلیکوپتر شینوک منفجر میشد و کلی از نیروهای آمریکایی هم توش بودن باش منفجر میشدن. اتفاقی که ایشون اشاره میکنه در سال 2011 تو افغانستان افتاد با هلیکوپتر شینوک، یه سری از نیروهای اسپشیال فورسز آمریکا توش بودن، طالبان زدنش، منفجر شد، تعداد زیادی از آمریکایی‌ها کشته شدن و ایشون اشاره میکنه که این اتفاقات ممکنه بیفته به این شکل، یعنی اینقدر آمریکا دیگه خوش شانس نباشه دفعه بعد. Black Hawk Down kind of scenario so far, or a Desert One, or Marine barracks blown up, as happened in Beirut in '83. All of these have been disasters in the past, and again, sometimes it's just fortune that determines whether that takes place or not. Now the Iranians are essentially defenseless against air and missile attack. میگه با این همه جمهوری اسلامی کاملا در مقابل حملات هوایی بی‌دفاعه. The Israelis very impressively took down all of their sophisticated Russian-provided S-300 missile defense systems. اسرائیلی‌ها سیستم‌های S-14 300شون از بین بردن. So if you fly above heavy machine gun fire, probably 12,500 or 15,000 feet, you should not be able to be touched by what they have. They have no air force, of course. It's an old, almost. نه نیروی هوایی دارن و توپخانه ضد هواییشون هم نهایتاً برسه به 15,000 پا تا 20,000 پا که خنده داره. هواپیماهای مسافربری بیشتر بالاتر پرواز میکنن و بنابراین اگر تا این حد باشه نباید مشکلی باشه برای هر گونه عملیات نظامی علیه جمهوری اسلامی. American Air Force left over from the Shah's days. So you should be okay in the air, but what happens if there's a maintenance problem and all of a sudden a pilot has to bail out? I have to say, General, the pilot dragged through the streets. The fact that you're saying that the military has been very good, and yet you're worried about exceedingly good, to use your words, but that luck is important and luck could run out, I imagine is revelatory for a lot of our listeners and viewers, because that could be why General Kane is worrying. But یکی از دلایلی که میگن رئیس ستاد مشترک ارتش آمریکا ممکنه نگران باشه همین داستان لاکه، داستان شانس. آقای ترامپ که به نظرم خوش شانس ترین مرد تاریخ جهانه، یعنی اصلا از اولش ایشون واقعا بند نافش رو با شانس بریدن، از خانواده، شهری که به دنیا آمده، زمانی که به دنیا آمده، زنایی که داشته، بیزنسایی که داشته، تو سیاست. یعنی من دیگه نمیدونم شانس بیشتر از این چی میخواد. ایشون کلا خوش شانسه. گلوله بغل گوشش رد میشه، همون ثانیه برمیگرده میخواد 4 تا نگاه کنه، یارو شلیک میکنه. میتونست 1 ثانیه قبل شلیک کنه، کلش ترکیده بود. خودش میگه مثل هندونه میتونست بترکه، نشد.
خوش شانسه آقای ترامپ، خوش شانسه. ولی خب بقیه ممکنه اینقدر خوش شانس نباشن و الان برخی از نگرانی هایی که اینجا ژنرال پتریوس هم بهش اشاره میکنه، نگرانی هایی که در آمریکا، نگرانی هایی که بهش بعضی ها میگن خب این ممکنه دفعه بعد ما اینقدر خوش شانس نباشیم. الان هم ژنرال هم داره میگه یه سری از این گولا دفعه قبل خورد، معجزه شد، نمردند سربازای ما، ولی این دفعه ممکنه اینقدر خوش شانس نباشیم این اتفاقات بیفته. این هم یه جور آمادگی دادن به نظر من به مردم آمریکا برای اینکه این جنگ اگر تلفات برای آمریکایی ها داشت هم ادامه بدن. جمهوری اسلامی فکر میکنه اگه تلفات به آمریکایی ها وارد بکنه اینا عقب میشینن یا مردم آمریکا فشار میارن. من فکر میکنم اگه تلفات به آمریکایی ها وارد بشه برعکس میشه. من فکر میکنم مردم آمریکا حالشون از جمهوری اسلامی به هم میخوره ولی حوصله دردسر هم ندارن. اینقدر از افرادی مثل ما ایرانی هایی در آمریکا شنیدن جمهوری اسلامی چه رژیم صفاک و رژیم حال به همزن و رژیم واقعا عقبگرا و پسماندگراییه. بنابراین میگم بیا خودشون هم ایرانی های دیگه هم از اینا ناراضی هم. میدونی مثل خیلی کشورهای دیگه نیست. مثلا چه میدونم چینیایی که میان اینجا همشون لزوما مخالف حزب کمونیست نیستن، بعضیشون میان تعریف هم میکنن. یعنی برای چینی‌ها بیشترشون اتفاقا تعریف میکنن، چرا هم نکنن، کشورشون از بدبختی مطلق کشیده به آورده به دومین قدرت اقتصادی جهان. حالا اونام درسته که سیستمشون فوق‌العاده خفقان داره و دیکتاتوری داره ولی پول دارن، حداقل وضعشون خوبه، کار هست، اقتصادشون بازه، توریسمشون میاد میره، از اون لحاظ مشکلی ندارن چینی‌ها. ولی ایران اینجوری نیست. ما وقتی میریم کسی اینجا از ما میپرسه میگیم جمهوری اسلامی چه سیستمیه. آمریکایی‌ها حوصله جمهوری اسلامی رو ندارن. به نظر من این کارهایی که جمهوری اسلامی فکر میکنه داره انجام میده باعث میشه نجاتش بده، بدتر باعث خواهد شد که مردم آمریکا علیهش بشن و بعید میدونم که جمهوری اسلامی راهی داشته باشه که بخواد از این مخمسه نجات پیدا کنه. در طول 24 ساعت آینده یه خبر مهم دیگه که باید بدم، امشب چهارشنبه 25 اگر اشتباه نکنم تاریخش رو درست بگم، یک راهپیمایی هست دوباره در واشنگتن دی سی انجام میشه. از رو تاریخش بخونم که اشتباه نگم. ساعت 5 بعد از ظهر همون NSG ایران که برگزار کننده بقیه تظاهرات هایی هم بود که همین هفته پیش رفتیم و دیدیم، روز 28 فوریه اشتباه نکنم، اجازه بده من دوباره چک کنم. بله، روز شنبه 28 فوریه در جورج تاون. ویدیوشو اینجا حالا یه خوردهشو میتونم بذارم. علیه فراموشی است. یاد و نام کشته شدگان و جانباختگان و کسانی که هزینه دادن و هزینه میدن. این وظیفه خطیر رو خانواده های جانباختگان از ابتدای آغاز به کار جمهوری اسلامی، جمهوری جنایت و قتل و اعدام بر عهده گرفتن. حالا این مسئولیت بر عهده ایرانی ها، به خصوص ایرانی های خارج از کشوره که صدا و یاد این عزیزان رو به خصوص در کشورهایی که زندگی میکنن به توجه افکار عمومی اون کشورها برسونه. قرار ایرانی ها در این خیابون شلوغ و پر ترافیک و پر تردد در منطقه جورج تاون ام استریت توجهات رو به این مسئله جمع بکنن که هزاران ایرانی فقط ظرف 2 روز به قتل رسیدن. قرار ایرانی ها صدای رسای جانباختگان و خانواده های اونها در پایتخت آمریکا در واشنگتن دی سی باشن. شنبه 28 فوریه 5 بعد از ظهر جورج تاون. مبارزه علیه فراموشی، مبارزه علیه رژیم خونخوار و کودک کش اسلامیست. بله، شنبه 28 یادتون نره ساعت 5 بعد از ظهر جورج تاون. جورج تاون پولدارترین و معروفترین منطقه شمال غرب واشنگتن دی سی است، کنار رودخونه پوتومک نزدیک ویرجینیا، درست لب مرز با ویرجینیا. پر کافه و رستوران و همیشه روز شنبه هم فوق‌العاده شلوغ‌تره، پر بوتیک و آدمای پولدار اونجا و مجوز تونسته بگیره NSG ایران برای بخشای در جورج تاون تظاهرات برگزار کنه. واقعا دمشون گرم، به این سادگی باز اجازه نمیدن به هر کسی که برن اونجا. قراره بچه‌ها برن ساعت 5 بعد از ظهر که شلوغ ترین موقع است، شمع، مشعل، نور دستشون بگیرن، عکس جاوید نامان رو دستشون بگیرن. مبارزه با فراموشی، همونجوری که گفت سیامک آرام، مبارزه با فراموشی است. روز شنبه ساعت 5 بعد از ظهر دوستانی که در آمریکا هستن
اگر واقعا میتونید آخر هفته هم از روز شنبه، اون منطقه هم منطقه است که تا حالا بیشتر اون دیپلمات هایی که خارجی هستن تو جورجتاون زندگی میکنن، افرادی که مخصوصا تو حزب دموکرات هن، افراد رده بالای حزب دموکرات اونجا زندگی میکنند. میشل اوباما زیاد اونجا میچرخه، کلابای نمیدونم رقص و نمیدونم سایکلینگ و اینا میره تو جورجتاون، پره، مخصوصا چپگرایان افراطی حزب دموکراته، از اینایی که چفیه مفیه میندازن و عکس غزه در و دیوارشون میزنن و میلیون دلار پول دارن. در مورد مردم ایران که میرسه ساکت میشن، تو غزه چفیه تنشون میکنن میرن بیرون، ایران سرشونو میکنن اونور. بهترین جاست بریم تو چششون اونجا، بهشون بگیم ما فراموش نکردیم، یادمون هم نرفته چه اتفاقی میفته الان در جورجتاون، و افرادی هم که اینجوری میخوان خودشونو به فراموشی بزنن ما اجازه نمیدیم که فراموش کنن چه اتفاقی در ایران داره میفته و افتاده، و ما صدای ایران خواهیم بود حتما. بنابراین بازم به دوستانی که در شرق آمریکا هستن به خصوص پیشنهاد میکنم هنوز وقت دارید، 3-4 روز وقت دارید که برنامه ریزی کنید. ساعت 5 بعد از ظهر روز شنبه در جورجتاون، منطقه جورجتاون، خیابان ام استریت، ام از این مادر، خیابان ام استریت، اونجا باشید. شمع، مشعل، عکس جاوید نامان رو با خودتون بیارید. تاریک میشه اون موقع، خیلی صحنه قشنگی خواهد شد، تعداد زیادی آدما میان اونجا، شاید سمت پتومک هم برن، نور و مشعل دستشونه، خیلی زیبا خواهد شد. سپاسگزارم که یک کپیتال ریپورت دیگر رو با من بودید، تحمل داشتید. عذرخواهی میکنم به خاطر مشکلات تکنیکی، بهتر میشم، OBS رو بهتر یاد میگیرم. وان من بند، ارتش یک نفرم، من واقعا ارتش یک نفرم. به زودی خواهید دید قیافه این شو بیشتر هم عوض خواهد شد، آدمای جدیدی بهش اضافه خواهند شد، از اینجا بیرون خواهد رفت. یه مقدار تحمل کنید، امیدواریم تو چند هفته آینده پیشرفت‌های بیشتری در مورد گزارش دادن هم ببینیم. حتی بعضی از افرادی که در دولت آمریکا هم هستن و بتونیم باشون مستقیم مصاحبه کنیم. من به یاد همتون هستم، به فکر همتون هستم، از دست از تلاش ور نمیدارم، خسته نمیشم، شما نمیذارید خسته بشم. واقعا با کامنتاتون، با لطفتون، با محبتتون همه جا از من حمایت میکنید، واقعا سپاسگزارتونم، هیچ خستگی وجود نداره. با امید آزادی ایران عزیز، و تا لایو دیگری که من در خدمتتون باشم، بدرود.